به نام خدای مهربان. سلام خدمت شما دوست عزیز. من سید حسین عباسمنش هستم و سپاسگزار خداوندم که من فرصت داد با شما عزیزانم باشم. چند تا اتفاق همزمان افتاد که اومدم این فایل رو ضبط کنم در موردش. چند تا اتفاق همزمان. یکی از اتفاقات اون فایلی بود که من رفتم ورزشگاه تیم هاکی روی یخ تمپا و اون فایل رو براتون گرفتم. قسمت 173 سریال زندگی در بهشته و اونو گذاشتم روی سایت و یه سری بازخورده داشت در مورد این که مثلا مردم امریکا یا مثلا اون فضا یا اون اتفاقاتی که اونجا افتاده چقدر جالبه. ما مثلا اینجوری فکر می‌کردیم در مورد امریکا، خیلی مثلا باورامون در مورد مردم در مورد امریکا اینجوری بود، الان شما دارید اینا رو نشون میدید، ما مثلا داره ذهنیتمون عوض میشه. یکی این. البته یه خبر خوبم بهتون بدم که پس فردای اون روزی که اون فایل رو براتون ضبط کردم یه مسابقه بود، یه مسابقه دیگه بود برای دور بعد، رفت به دور بعد دیگه، رفت به مرحله بعد، تیم تامپا بی لایتینگ. بعد من این دفعه رفتم توی ورزشگاه فایل براتون ضبط کردم. خیلی اتفاقات جالبی افتاده، اونم در ادامه خواهید دید در سریال زندگی در بهشت. ولی این چیزی که توی کامنت ها بود مصادف شد با چند تا اتفاق دیگه. من داشتم دیروز میمونم از تمپا، داشتم میمونم پرادایس. دیروز بعد از ظهر رسیدم اینجا. بعد تو راه دو تا دوستان زنگ زدن. بعد مثلا یکی از بچه‌ها زنگ زد که دوستای خیلی خیلی صمیمیم زنگ زد. همیشه مثلا با هم صحبت می‌کنیم در مورد حالا موضوعات مختلف. زنگ زد، من داشتم رانندگی می‌کردم دیگه. مثلا همونجا پرسید ازم که مثلا الان اتوبانی که توش داری میری چند باند است، مثلا چند تا باند اینور اونور داره. من بهش گفتم این اتوبانی که دارم میرم اسمش I-75، اتوبان در واقع شمال به جنوب شرق امریکاست و 3 باند داره، 3 باند سمت چپ داره، مثلا 3 باند سمت راست داره. من همینجوری که دوربین دستمون دکمه رو زدم، موبایل دستمون دکمه رو زدم که در واقع از دوربین پشت استفاده میکنه و صحنه روبروی ماشین نشون میده. بعد گفتش که خب این صحنه رو دید که آقا اتوبان هست و دور تا دور اتوبان، بغل اتوبان همونجور درخت هست. بعد مثلا همونجور داشت صحبت میکردیم، گفتش که چه جالب الان داریم میریم، کلی هم رفتیم و کلا فقط درخته، ما اصلا غیر از درخت چیزی ندیدیم. یعنی این درخت‌ها، این سرسبزی و این درخت‌ها تو اتوبان تا کجا ادامه داره؟ مثلا اگه تو مثلا 5 ساعت هم بری همش سرسبزه، اینجوریه امریکا. بعد من گفتم 5 ساعت چیه؟ من اگر این مسیر رو 25 ساعت به سمت شمال برم 1 متر خاک پیدا نمی‌کنه که توش مثلا علف نباشه. 1 متر کلن درخت، کلن. و گفتش که چه جالب، مثلا من فکر می‌کردم تازه این دوستی که مثلا خیلی با هم صحبت می‌کنیم در مورد موضوعات مختلف، خیلی دوست صمیمی منه، خیلی خیلی به هم نزدیک، یکی از صمیمی‌ترین دوستان زندگیم، خیلی با هم صحبت میکنیم. بعد با اینها گفت من فکر میکنم مثلا امریکا همش کویره و مثلا بیابونه و اینا. حالا اینا رو داشته باشید کنار هم دیگه، همون کامنت هایی که در مورد مسابقه تیم لایتینگ بود، هم این صحبت. دوباره یکی از بچه ها تو همین مسیر که داشتم میمانم، یکی از دوستان قدیمی تماس گرفت و اونم دوباره صحبت شد که آره امریکا اینجوری که مثلا میگنه، مثلا تجربه تو در مورد امریکا چیه؟ گفتم چی جوری میگن؟ گفت همینی که تو اخبار به ما گفتن دیگه، از بچگی گفتن که اونجا مثلا خیلی نجات پرستن و خیلی مثلا ناامنیه و خیلی شرایط وحشتناکه و همه دیگه رو میکشن و اصلا به غریبه ها خیلی بدرفتاری میکنن و مثلا بی احترامی میکنن و خیلی نجات پرستن و فلان و اینا. بعد من گفتم که والا این تجربه من نیست، نمیدونم حالا اینا از کجا در اومده، ولی تجربه منه که ما هر کجا توی امریکا خونه خریدیم و رفتیم توی اون خونه، همون روز اول یا مثلا روزای اول دوم کلی از همسایه‌ها اومدن برامون مثلا کوکی کیک درست کردن، برامون مثلا اومدن شماره تلفن دادن، آدرس دادن، آقا ما این هستیم، آدرسمون اینه، شماره تلفنمون اینه، مثلا خونه فلان اون خونه هستیم، کار چیزی داشتید به ما بگید. همون روز هر کجا ما رفتیم روز اول کلی از همسایه که دیدن ما تازه مثلا اساس کشی کردیم اومدن و خودشون رو معرفی کردن و کلی مثلا به ما گفتن که این کمک‌ها رو میتونیم بهتون بکنیم، هر کاری داشتید به ما بگید، شماره تلفن دادن، آدرس دادن.
برامون شیرینی آوردن و فلان. ما هیچ اثری از نژاد پرستی یا توهین به خودمون ندیدیم توی امریکا و این منو هدایت کرد به یک سری کامنت هایی که توی سریال سفر به دور امریکا و سریال زندگی در بهشت، توی این کامنت ها شاید مثلا بالای 30,000 تا 40,000 تا نمیدونم دقیقاً کامنت اومده باشه روی این دوتا سریال. توی این 30-40,000 تا کامنت خیلیاتون اینو گفته بودید که آقا مثلا ما اصلا چه نگرشی در مورد امریکا داشتیم و اصلا فکر می‌کردیم آقا اونجا همه تفنگ دارن، همه همدیگه رو دارن میکشن. حالا در مورد طبیعتش میگم اونجا همه کویره، اصلا آب و علفی در کار نیست، یا فکر می‌کردن همه نجات پرستن، یا فکر می‌کردن اونجا پلیساش اینجوریان و فلان بهمان چقدر. و بعد از دیدن سریال سفر به دور امریکا یا سریال زندگی در بهشت اصلا من نگرشمون در مورد این داستان عوض شد، در مورد این مردم، در مورد پلیس امریکا، در مورد کشور امریکا عوض شد با فایلایی که شما بدون اینکه بخوای ادیت کنی، بدون اینکه بخوای مخفی کنی، بدون اینکه مثلا رسانه دولتی باشی بخوای جانبداری کنی، بدون اینکه بخواد جهت بده به ذهن ما، چیزای اتفاق افتاده برای زندگی شخصیت، فیلم گرفتی گذاشتی توی سایتت و اینا اصلا ذهنیت ما رو در مورد امریکا عوض کرد. حالا من یه کتابی دارم می‌نویسم در مورد همین پیش‌فرض‌های ذهنی که در مورد همین موضوع که اصولاً ذهنیت ما در مورد موضوعاتی که خودمون باش برخورد نکردیم برمیگرده به اطلاعاتی که به ما داده شده. بیایم برگردیم به زمان کودکی من. اونایی که همسن من هستن احتمالاً این تجربه رو دارن. زمان کودکی من مصادف بود با جنگ، در واقع من سال اول جنگ به دنیا آمدم، مصادف بود با جنگ ایران و عراق. اون موقعی که حالا ما یه ذره مثلا حساب کنم مثلا جنگ 8 سال طول کشید، من 8 سالم بود جنگ تمام شده بود، ولی من یادمه که مثلا ما کلی تمرین میکردیم، توی پناهگاه میرفتیم، توی همون مسجدی که پدرم هم مغازه داشت اونجا، کلی مثلا از این تمرینای مثلا تو پناهگاه برو سنگر درست کن، من خاک بریز، من یادم نیست چند سالم بود ولی یادمه که این کارا رو کردیم. حتما یه شرایطی بوده که بالاخره باید مراقب بودیم. بعد توی قومم بازم اونایی که توی اون سالا بودن میدونن که چقدر بمباران میشد سر اینکه آقای منتظری اون موقع قائم مقام رهبری بود در قم و یه در واقع تارگت خیلی خوبی بود برای عراق که حمله کنه. کلی پل زدن، کلی راهن زدن، کلی موشک باران بود که حتی خب تو تهران هم بود و اینا رو همه رو بذارید بغل هم دیگه. و فیلمایی که ما میدیدیم این بود که عراقی‌ها انسان‌های بسیار بسیار پست و عوضی و نامرد که مثلا اینجوریان و میکشن و فلان، و باعث شده بود که ما هر چیز بدی رو بگیم این عراقیه. مثلا یادم یه سری مورچه قرمز بود، خیلی مورچه‌های بدی بودن، یا زنبورای خیلی ناجور بودن، گفتیم زنبور عراقی. تو همون دنیای بچگیمون، حالا نمیدونم کی بهمون گفته بوده، چه جوری اصطلاح ایجاد شده بوده، ولی میگفتیم زنبور عراقی، مورچه عراقی، یا مثلا عراقی فلان. این چجوری در ذهن منی که حالا مثلا هیچ ذهنیتی در مورد مردم عراق نداشتم شکل گرفته بود؟ به خاطر شنیده هام دیگه، به خاطر فیلمایی که دیده بودم، به خاطر دیده ها، به خاطر گفته هایی که شنیده بودم. بریم سراغ مثلا فیلمای چینی. فیلمای چینی، اونایی که مثلا بازم همسن و سال منن، فیلمای قدیمی، حالا نه الان فیلمای چینی من نگاه نکردم سالهای ساله، ولی اون موقع که مثلا فیلمای چینی مثل بروس لی و نمیدونم این چیزا رو نگاه می‌کردیم، جکی جان و اینا، یه تم کلی داشتن بر ضد ژاپنیا. یعنی همیشه توی فیلماشون یه ژاپنی بود که خیلی پست بود، عوضی بود، ارتش ژاپن، و ژاپنیا کلا آدمای خونخوار و نمیدونم نامرد و عوضی و دیگه هر صفت بدی که میتونید بدید دیگه تو فیلم‌ها بود دیگه. یعنی همیشه اینا داره چیکار میکنه؟ داره ذهنیت افراد رو داره در مورد مثلا تو کشور من داره در مورد عراقی‌ها داره ایجاد میکنه، تو کشور ژاپن، چین داره در مورد ژاپنی ایجاد میکنه. یا برگردیم به فیلم‌های جنگ جهانی دوم. من خیلی به فیلم‌های جنگ جهانی دوم علاقه دارم. تقریبا حداقل اون سالهای جوانی هر فیلمی که موضوعش جنگ جهانی دوم بود من نگاه کردم. خیلی هم فیلم ساخته شده میدونید دیگه.
و در تمام فیلمایی که جنگ جهانی دوم موضوعشه یک سوژه مشخصی وجود داره، اینه که آلمانیا هیولاهایی هستند که دیگه از پستی و از جنایت و از اینا گذشته دیگه اینا اصلا، حالا مثلا میگفتن آلمانیا یا میگفتن نازیا، حالا توی عراق هم مثلا میگفتن عراقیا نه بعثیا اگه یادتون باشه، افراد حزب بعث. خب ولی در کل توی ذهن اینجوریه که آقا یعنی نازیا خب اون موقع همه تقریبا نمیدونم درصد بالای شاید 90% مردم آلمان اون موقع جزء حزب نازی بودن، یا درصد شاید بالای 90% مردم عراق اون موقع جزء حزب بعث بودن، من نمیدونم، ولی درصد خیلی بالایی بوده قاعدتا. و عملا تو ذهن من کودک این شکل گرفته بود که آقا عراقی‌ها اینجوریان یا آلمانی‌ها اینجوریان یا ژاپنی‌ها اینجوریان. چرا؟ چون ورودی‌ها به این شکل بود. یعنی ذهنیت ما به همین سادگی شکل میگیره ها. من قبلا هم گفتم باورهای ما توسط اول والدین و بعد در واقع، حالا والدین منظورم کسایی که ما بیشتر باشیم، ممکنه مثلا من نوعی با پدر مادرم بزرگ نشده باشم، با پدر بزرگ مادر بزرگم بزرگ شده باشم، با عموم بزرگ شدم، با یه غریبه بزرگ شدم، در هر صورت اون کسی که منو بزرگ کرده و من به عنوان والد قبولش داشتم، اون بیشترین تاثیر داره در موردی که دیدگاه‌های من در مورد موضوعات مختلف ایجاد کنه، شکل بده. خب و ممکنه ذهن اون بابایی هم که داره ذهن منو شکل میده، ذهن اونم برین واش شده باشه، ممکنه ذهن اونم در واقع شستشوی مغزی شده باشه در مورد موضوعات مختلف و اونم ندونه که داره این شستشوی مغزی رو داره به من انتقال میده، یعنی خودش هم فکر میکنه واقعا جهان اینجوریه. و به این شکل ذهن ما در مورد موضوعات مختلف شکل میگیره دیگه، در مورد مردم، در مورد پول، در مورد خدا. ما تو کل دوره روانشناسی ثروت 1 و 2 و 3 اومدیم در مورد این شکل‌گیری ذهنمون در مورد پول صحبت کردیم که آقا ذهن ما در مورد پول چجوری فکر میکنه و مثال‌های زیادی زدیم که آقا تا بوده به ما گفتن آقا ثروت انسانو از خداوند دور میکنه، هر که بامش بیش برفش بیشتر، هر چقدر که پولدار بشی آدم نامردتری هستی، نمیدونم و هزاران حدیث و این داستانا شنیدیم که آقا خدا انسان‌های ثروتمند دوستن، اونایی که با ثروتشون خون مردم رو تو شیشه کردن و فلان و بهمان و بی نهایت مثال داریم دیگه که من توضیحشو دادم تو دوره روانشناسی. این ذهنیت ما رو در مورد پول ایجاد کرده بدون که ما بدونیم. اونا هم که به ما اینو گفتن، حالا والدینمون بوده، بعد از والدینمون مدارس بودن، بعد از مدارس رسانه‌های جمعی بودن، اونا هم شاید نمیدونستن که دارن این ویروس‌ها رو تو ذهن افراد ایجاد میکنن، یعنی فکر میکنن، شاید اونا هم فکر میکنن واقعیت اینه، نمیخوام بگم آگاهانه این ویروس‌ها داشته منتقل میشه تو ذهن افراد، ولی تهش این بوده که آقا ما در مورد پول اینقدر مقاومت داشتیم، ما در مورد چه می‌دونم، حالا اون موقع تو سن من با عراق، حالا عراق یک کشور همسایه ایران، یک کشور مشترکات بسیار، نه برای مثلا 100 سال و 200 سال، شاید بگم بالای 1000 سال مشترکات داره به خاطر بحث‌های مذهبی و بحث‌های در واقع نزدیکی جغرافیایی. حالا حساب کن تو ذهن من به خاطر اون جنگ ایران عراق این شکل گرفته بود که عراقی‌ها دیگه جنایتکارترین حالت افرادی هستن که میتونن باشن. خب و احتمالاً تو ذهن مردم عراق هم برنامه‌های ساخته شده بود و حرفایی زده شده بود که ایرانی‌ها جنایتکارترین آدمایی هستن که میتونن وجود داشته باشن. احتمال زیاد اینجوری بوده دیگه از اون ورم. خب این دستگاه تبلیغاتی برای هر کشور داشته به نفع خود کشوره داشته، فکر نمی‌کرد حالا این ویروس میفرستیم ذهن مردم رو خراب می‌کنیم در مورد بقیه مردم، مثلا مهم نبود براشون اون موقع. ما الان مثلا نیاز داریم که مردم خشمگین باشن در مورد مثلا عراقی‌ها خشمگین باشن در مورد ایرانی‌ها. ما الان نیاز داریم که یه همچین چیزی رو، یه همچین فضایی رو فراهم کنیم که سرباز بگیریم بریم بکشیم دیگه هم دیگه رو دیگه. خیلی ساده، منطق پشتش این بوده دیگه. در مورد چینی‌ها همینجوری، در مورد چینی‌ها مثلا این نیاز بوده که آقا ما باید مثلا خیلی ژاپنی‌ها رو بد جلوه بدیم برای اینکه بتونیم مقابله کنیم دیگه در مقابلشون. در مورد مثلا آلمانی‌ها هم همینجور، همین مثال. و این شکلگیری ذهنی، این پیش‌فرض‌های ذهنی ما میتونه ما رو کاملا از دریافت نعمت‌ها دور کنه اگر که نادرست باشه. یعنی ما خیلی چیزها رو تو ذهنمون قبول، من یادمه، حالا اسم نمیبرم، از بستگان خیلی نزدیکمون بود، این آدم در مورد امریکا هر چی که میشد، ما که من ایران بودم، هر چی که میشد امریکا اینجوریان، بعد من میگفتم که آخه رو چه حسابی داره میگی؟ اینا اخبار داره میگه. اخبار. میگفتم آقا شما داری اخبار
کشوری رو داری نگاه میکنی که اصلا برنامه داره برای اینکه ذهنیت رو در مورد مثلا امریکا خراب کنه. شما اگر میخوای بدونی باید بری مسافرت کنی، باید بری از نزدیک ببینی. همون داستانی که اصلا چرا بریم یه ذره عقب‌تر. باز من اینو نمیدونم، ما توی قم که دوران در واقع نوجوانی من بوده، ما فکر کنم بیشترین مهاجران افغان رو ما توی قم داشتیم و این برین واش، این شستشوی مغزی در مورد افغانی‌ها بود تو ذهن ما که اینا بچه دزدن و اگه یه افغانی دید فرار کنید، اینا بچه‌ها رو میدزدن، فلان میکنن، تجاوز میکنن، فلان میکنن، بهمان میکنن. و این باعث شده بود که بدونی که ما اینه که دارم میگم اصلا ما نمیفهمیمش که این تو مغز ما هست، ولی ما نگاهمون به اون ملت اینجوری خراب میشه فقط به خاطر این چیزایی که شنیدیم. حالا من یادم اون موقع یه بحثی بود به نام خفاش شب که مثلا میگفتن طرف افغانی بوده، نمیدونم این همه آدم کشته و فلان و قتلای زنجیره‌ای بوده و فلان و اینا کشته و حالا بعد مثلا کلی گفتن نه آقا مثلا خراسانی بوده، افغانی نبوده. مثلا یه جورایی مثلا دولت می‌خواست فکر می‌کنم یه کاری کنه دیگه آقا خیلی هم این احساسات ضد افغانی هم تو ایران خیلی دیگه به جوش نیاد. و یادم اون موقع هم یه تقلایی کردن که بگن نه این افغانی نبوده، این ایرانی بوده ولی مثلا مال قسمت مثلا خراسان بوده و فلان بوده. نمیدونم اینا که من دارم میگم تو ذهن من هست، تو ذهن اونایی که همسن من هست یادشون هست یا نیست، ولی این چیزایی که مثلا من وقتی فکر میکنم به این موضوعات پیش‌فرض‌های ذهنی و اینکه ذهنیت ما چجوری شکل میگیره، اینا میاد دیگه، اطلاعاتی که به ما گفته میشه. حالا خیلی موقع هست در مورد پیش‌فرض‌های ذهنی ما اصلا از اونور قضیه خبر نداریم و یه سری اطلاعات مثلا در مورد عراق ما اصلا نرفتیم، خبر نداریم، با مردمش در تماس نبودیم اصلا، ولی به خاطر این دیده ها و به خاطر این شنیده ها ما نگاهمون اینجوری شده. بعد این نگاهی که اینجوری شده باعث میشه که طبق قانون فرکانس جهت زندگی ما هم تو رابطه با مثلا مردم عراق هم به مشکل بر بخوره. خب حالا یا در مورد امریکا یا در مورد مثلا حالا چینیا با ژاپنیا، خب و آلمانیا و بی نهایت مثال میشه زد دیگه. و در مورد امریکا چیزی که خیلی جالب بود، حالا من خودم شخصا ذهنیت خیلی درب و داغونی در مورد امریکا نداشتم، به این دلیل که شاید، یعنی وقتی فکر کردم چرا نداشتم گفتم شاید به این دلیل باشه که پدر من بیشتر از که اخبار ایران رو پیگیری کنه اخبار رادیوهای خارجی رو پیگیری میکرد. یعنی ما صبح تا شب داشتیم اخبار یا BBC بود یا رادیو امریکا بود یا مثلا رادیو اسرائیل بود یا رادیوهای مختلف، خب اونا رو داشتیم گوش میکرد، یعنی بابام داشت گوش میکرد و تو خونه پخش بود و عملا خب اونا سیاستاشون فرق میکرد با سیاستای مثلا جمهوری اسلامی و صدا و سیمای ایران برای اخبار. شاید به این دلیل ذهن من در مورد امریکا خیلی یعنی من یادم نمیاد مقاومت خاص داشته باشه، ولی منم مثل خیلی از شما سر مثلا حالا اون ورودیایی که تو فیلم‌های وسترن دیده بودیم فکر می‌کردم که امریکا از لحاظ اقلیمی یک برهوت کویر خشک بی آب و علف، هر چند کیلومتر یه جا هم یه کاکتوسی از تو زمین در اومده که اتفاقا نه سایه‌ای داره نه چیزی داره، دستم بهش بزنی یه تیغی داره که اصلا پدرتو در میاره. این کل چیزی بود که من از طبیعت امریکا میدونستم. و این پیش‌فرض‌های ذهنی باعث میشه که ما مسیر زندگیمون رو گم کنیم و به سمت نعمت‌ها هدایت نشیم اگر ویروس‌ها اشتباه تو ذهن ما برنامه‌ریزی شده باشه. حالا من با یه ذهنیت نه چندان بد هدایت شدم خیلی راحت به امریکا. اصلا دلیل اینکه خیلی راحت اومدم امریکا و اصلا مقاومتی نداشتم، هیچ ذهنیت بدی هم هیچ مشکل خاصی هم برام به وجود نیامد، به خاطر اینکه ذهنیت بدی نداشتم. اینکه مثلا من تجربه نجات پرستی نداشتم، نمیخوام بگم هیچ آدم نجات پرستی تو امریکا نیست، هیچ پلیس بدی تو امریکا نیست، ممکنه باشه، من بهش بر نخوردم. خب من تو تجربه زندگیم نبوده. دلیلش اینه که من کلا پیش‌فرض بدی در مورد این کشور نداشتم. من پیش‌فرضای خیلی بدی در مورد پول داشتم، به خاطر این سال‌ها تقلا کردم و هیچ اتفاقی نیفتاد تا وقتی پیش‌فرضامو عوض کردم. خب ولی در مورد امریکا استثناً پیش‌فرض بدی نداشتم، اتفاقا شاید مثلا نگاه خیلی مثبت تری هم داشتم بهش. و وقتی که ما اومدیم خب همه چی هم خیلی گل و بلبل برای ما پیش رفت به خاطر اون عدم پیش‌فرض‌های منفی، عدم ویروس‌های نامناسب. ولی این اتفاق برای خیلی از شما تو کامنت‌ها ما داریم می‌بینیم دیگه. مثلا میگه مثلا چه جالب اون خانومه
با حجاب بود و داشت خرید میکرد و کاراش هم انجام میداد، حجابش هم داشت. بعد اون یکی خانم بغلش بی حجاب بود، هیچ کاری بهش نمیشه، کسی مسخرهش نمیکرد. ما فکر می‌کردیم تو امریکا اگه کسی حجاب داشته باشه همه مسخرهش میکنن، بهش فحش میدن، سنگ بهش میندازن، میکشنش، مثلا اینا خیلی مشکل دارن با. چه جالب، اینجا ما دیدیم هیچ مشکلی نداشت. اون پیش‌فرضه داره چیکار میشه؟ داره تغییر میکنه. یا مثلا خیلیتون نمیشید چه جالب، ما مثلا دیدیم چقدر سرسبزی پرادایس اینجا، همش مثلا رودخونه، آب، دریا، جنگل، فلان، چقدر سرسبز. ما فکر می‌کردیم امریکا خیلی خشک، اصلا خبری نیست، درختی وجود نداره، آب و هوایی نداره، خشک، کویر، بی آب و علفیه. چه جالب، ما دیدیم چقدر امریکا سرسبز، عجیبه. یا همین دوستمون که مثلا میگم این هم با من صحبت کرد، اصلا رفیق صمیمی بود، این هنوز فکر نمیدونست که طبیعت امریکا اینقدر سبزه. من بهش گفتم بابا کل اون قسمتی که از کویر و فلان، اون یه قسمتی از جنوب غرب امریکاست، غیر از اون تیکه جنوب غرب امریکا که میشه ایالت‌های نوادا و اریزونا و نیومکزیکو و یه قسمتی از تگزاس و کالیفرنیا، به غیر از این تیکه ها بقیه کشور کلا سرسبزه. یعنی اگه درصد بگیریم راحت میتونیم بگیم 90%، 85% کشور سرسبز، منظورم در حد شمال، سرسبز خاک پیدا نمیکنه، همه جا یا علفی، یه درخت، یه گیاهی رشد کرده. ولی چون که ما مثلا اون تیکه رو فقط دیده بودیم یا فیلم‌های وسترن فقط تو ایران پخش می‌شده، که اون فیلم‌های وسترن هم دلیل داشته که تو ایران پخش می‌شده، به خاطر اینکه اون فیلم‌ها نشون میداده که چقدر امریکایی‌ها مثلا بومیان امریکا رو می‌کشن و چقدر آدمای بدیان و اومدن اصلا کلا این بومی‌ها رو کشتن، کشورشون ازش گرفتن، امریکا رو مثلا روی در خون اون نیتیو امریکنا اونا مثلا سوار کردن. خب در صورتی که واقعیت این نیست، به این شکل نیست اصلا. خب یه سری اتفاقات افتاده ولی یه عالمه مسائل دیگه هم بوده که اصلا نخواسته شده به ما گفته بشه، به خاطر اینکه به دلایل خیلی زیادی که خودتون میدونید مناسب نبوده. و این ذهنیت اینجوری داره شکل میگیره. یعنی ما بچه‌ها، ما به راحتی مغزمون شستشو پیدا کرده در مورد موضوعات مختلف، در مورد خدا. من در مورد قرآن چقدر فایل گذاشتم، چقدر توضیح دادم، در مورد دین، در مورد خداوند، که ذهن ما رو کاملا ویروس گذاشته بودن در مورد در واقع دین و قرآن و خدا، که اصلا چقدر نگاه متفاوت و مشکل داری خیلی از ماها داریم. به خاطر چیزی که به ما گفتن دیگه، همون که آقا یه تاره موت اومد بیرون دیگه، با همون تاره نمیدونم دارت میزنن تو قیامت، یا مثلا یه توی قیامت که میخوای بری یه پلی هست به نام پل صراط، که این پل به باریکی موه، به تیزی شمشیر، تیغ شمشیر، مثلا تو اون رد شو میافتی، معلومه که شما فرض کن یه نخی باشه به باریکی مو، به تیزی تیغ، خب مگه تو میتونی از این پل رد بشی؟ کی میتونه از توش رد بشه؟ خب معلومه میافتی میمیری. و یه همچین داستانی هست و قیامت اینجوریه و خدا اینجوریه و بکشه و بهمانه و در مورد گناهان، این گناهو کرد دیگه تموم شد، خدا تموم نمیبخشت، تو مشکل داری، تو گناهکاری، تو فلان. این داستان در مورد نه فقط در مورد مسلمان، در مورد مسیحیان بوده، در مورد یهودیان بوده و این شستشوی مغزی که طرف بدونه که بدونه که این که مثلا میگن بابا بشید قرآن رو بخونید، هر سال در مورد حجاب سال بشه قرآن رو بخونید، در مورد گناه برید قرآن رو بخونید، در مورد ظلم برید قرآن رو بخونید، برید قرآن رو بخونید، ببینید قرآن چی گفته، نه چیزی که ما شنیدیم دیگه. یعنی من همیشه سعی کردم در زندگی خودم جلوی پیش‌فرض‌های ذهنی رو بگیرم، چون ممکنه میگم حتی در حالت خوشبینانش اینجوریه که اون کسی که این ویروس ذهنی رو تو ذهن ما گذاشته خودش نمیدونسته که داره ویروس ذهنی میذاره، خودش اینجوری باور داشته در مورد خدا، در مورد امریکا، در مورد دین، در مورد پول، خب در مورد عراقی‌ها، در مورد چینی‌ها، در مورد ژاپنی‌ها، در مورد آلمانی‌ها، در مورد روسا و فلان. خدا میدونه مثلا توی افغانستان در مورد روسا چه ویروس‌های ذهنی گذاشته شده که روسا چه جنایتکارایی‌ان، خب چون که مثلا 30 سال اینا با هم در جنگ بودن. خدا میدونه، من که نبودم توی اون شرایط، ولی میدونم که یه همچین داستانی هست. خب و وقتی همچین ویروسایی باشه توی ذهن ما، نمیذاره ما رشد کنیم، نمیذاره ما حقیقت رو ببینیم، نمیذاره ما از زندگیمون لذت ببریم. اگه من نگاه منفی داشتم به امریکا، فکر می‌کردم من هدایت می‌شدم به امریکا، و اگر من میومدم امریکا فکر می‌کنید من زیبایی‌های امریکا رو می‌دیدم. نه، من چیزهایی رو می‌دیدم که ذهنم باور داره، چون شما اون چیزی رو باش برخورد می‌کنید که باور دارید وجود داره، به همین سادگی. ولی وقتی که مثلا ما فایل‌های صفحه به دوره میکا رو گذاشتیم، سریال زندگی بشیم، شما مثلا چقدر متعجب شدید از رفتار مردم. الان مثلا توی همین فایل هاکی
قسمت 173 سریال زندگی در بهشت مثلا نوشته بودید که بابا اصلا شما ذهنیت ما تغییر کرده در مورد مردم امریکا. ما فکر کنیم الان اونجا مثلا با غریبا چقدر برافته، اینجا جلوی دوربین شما همه مثلا میگن میخندن شیطونی میکنن، بعد زن و مرد چقدر مثلا ما فکر کردیم مثلا یا در مورد بنیان خانواده، چیزی که از من خیلی زیاد شنیدم تو کامنت ها میگفتید مثلا به ما گفتن امریکا خانواده بنیان نداره، اصلا همه با هم رابطه‌های نامناسب دارن و خارج از ازدواج دارن و همه به هم چیز میکنن، چی میگن، همه خیانت میکنن به هم دیگه و اصلا فلان و بهمان و اصلا خانواده بچه و فرزندی وجود نداره. بعد اومدید توی مثلا سریال صفوردار میکای زندگی در بهشت دیدید که آقا خانواده‌ای که ما باشیم همه بچه دارن، تازه مثلا 8 تا بچه دارن، 9 تا بچه دارن، 5 تا بچه دارن و دیدیم که نه آقا اصلا اتفاقا اون چیزی، یعنی اون چیزی که من برداشت کردم از امریکا، تجربه من از امریکا، منی که فقط توی شهر و توی ایالت نبودم، منی که نصف بیشتر امریکا رو گشتم. خب یعنی اگه من دارم صحبت میکنم نه بدل اینکه مثلا من چه سرام کردم توی برف یه گوشه‌ای از امریکا رو دیدم بقیه‌اشو ندیدم و فکر میکنم اینجا، نه، من از فلوریدا، جورجیا، نورث کارولاینا، ساوت کارولاینا، ویرجینیا، وست ویرجینیا، پنسیلوانیا، نیویورک، دیگه بالاتر از نیویورک ما نرفتیم، و بعد اوهایو و بعد کنزاس و بعد میزوری و بعد بریم سراغ ایالت‌های غربی، کلرادو، ایالت مثلا اورگان، کالیفرنیا، نیومکزیکو، نوادا، اریزونا، میسیسیپی، آلاباما و خدا میدونه جورجیا، چقدر ایالتایی که الان یادم نیست. اینا رو من همه رو رفتم، کلی گشتم، کلی بودم، با کلی امریکایی‌ها صحبت کردم. من یه دوره‌ای خب رفتم خلبانی، کلی آدمای متفاوت تو خلبانی رو من ملاقات کردم. خب یه دوره مثلا رفتیم مسافرت، کلی مثلا اون یه دوره توی مثلا جنوب فلوریدا تو سمت میامی بودیم، کلی ارتباط اونجوری برداشتیم. یه دوره تو تامپا بودیم، یه دوره اینجا تو شمال فلوریدا زندگی کردیم. یعنی تجربه من تجربه یه آدمیه که گشته، دیده، برخورد کرده با آدما و چیزی به نام بنیان خانواده وجود نداره من ندیدم. اتفاقا خیلی خیلی متحد اون چیزی که من دیدم. خیلی علاقه دارم به فرزند، کلیت امریکایی و خیلی بچه هم دارن، خیلی بچه دارن. خب یعنی میتونید برید آمارشو بخونید، میانگین در واقع زوجای امریکایی چند تا بچه دارن. فکر می‌کنم آمار به نسبت حتی به نسبت ایران آمار بالاتری باشه. و مسائلی که حالا اون چیزایی که تو فیلم‌ها می‌بینیم یا توی مثلا بعضی کل اطلاعاتی که در مورد امریکا دارن، فیلم‌های پورنه، فیلم‌های سکسیه، کل اطلاعات اصلا که اونها فیلمه، اونها اصلا ساخته شده برای اینکه اون ذهنیت رو تو ذهن تو ایجاد کنه، هیچ ربطی به واقعیت جامعه نداره اصلا، ولی اونجوری ساخته شده که اون جذابیت رو ایجاد کنه. ولی واقعیت جامعه امریکا کسی میتونه در موردش نظر بده که داره زندگی میکنه و تحقیق میکنه. مثل من، آدمی که مثلا پرسشگر ذهنش، میپرسه، سوال میکنه، میبینه، میگرده، یه جا وای نمیسه، کل کشور رو سعی میکنه بگرده. خب و بعد شما می تو کامنت می‌نویسید چقدر اینا رابطه‌شون خوبه، چقدر با بچه‌هاشون میان بیرون تو پارک بازی میکنن. هر پارکی ما می‌بینیم یه عالمه مثلا خانواده است با بچه‌هاش دارن بازی میکنن، یا مثلا استیت پارکایی که رفتیم یه عالمه خانواده بچه‌هاشون آورده بودن. ما فهمیدیم که اصلا اونجا خانواده‌ای وجود نداره، اصلا کسی بچه‌دار نمیشه، کسی رابطه‌ای خاصی ندارن با هم دیگه و همه مثلا افسردن و داغونن و فلانن. یا مثلا میدید که چقدر مردم تو همین مسابقه تامپا چقدر مردم شادن، چقدر بی خود و بی جهت میزنن میرقصن. مثلا یکی نمیشه که آقا مثلا من فکر کنم چقدر لوسه، چقدر زشته مثلا زنه داره میرقصه، خجالت بکش، مثلا تو سنت هم اینقدر بالاه. بعد دیدم آقا من چقدر ذهن من ایراد داره که آقا مثلا من شاد بودن و رقصیدن و خندیدن از یه سنی به بعد حرام میدونم، زشت میدونم، لوس میدونم، بچه بازی میدونم، بی کلاسی میدونم. خب و بی نهایت مثال دیگه ای که میشه زد. یه نکته‌ای که خیلی مهمه بچه‌ها اینه که نیایم هر چیزی رو تو ذهنمون اجازه بدیم که بکارن. خب پیش‌فرض‌های ذهنمون در مورد کار، در مورد پول، در مورد نمیدونم روابط خانوادگی، مثلا خیلیاتون مثلا توی خود ایرانش هم پیش‌فرض‌ها هست دیگه. من یادمه یه کسی مثلا یه تجربه ناجالبی با کار کردن با مثلا، حالا من اسمم ببرم ممکنه
جالب نباشه، با یه استانی مثلا بگیم استان فلان، استان ایکس، بعد مثلا میگفتن استان ایکسیا مثلا همشون دزدن، استان ایکسیا همشون چکاشون برگشت میخوره تو بازار، با استان ایکس اصلا معامله نکنید و به شدت آدمای بدقول و آدمای نام. استان ایکسیا مثلا آدمای خیلی فلان فلان شده. ما این پیش‌فرضا رو تو خود ایران هم داریم به همین سادگی که طرف فقط شنیده و پذیرفته که استان ایکسیا یا فلان طایفه ها یا حتی توی یه استان خاص فلان شهریا، دیدید که مثلا دعوا از همیشه بین مثلا شهرهای یک استان، چون تبریز و اردبیل، بین مثلا شهرهای نزدیک به همی که با هم مشکل دارن، خیلی موقع میان میشنن برین واش میکنن بچه‌هاشون که فلانیا فلان جورن، فلانیا فلان جورن. خب رقابت هایی که هست توی شهرها، اینا چیزیه که کمک نمیکنه به ما برای پیشرفت و ما باید مواظب باشیم چه پیش‌فرض‌هایی داره تو ذهن ما جا میگیره و اگر چیزی از گذشته بهمون گفته شده ما بیایم شک کنیم بهش، ببینیم اولا ببینیم داره بهمون کمک میکنه این نگاه یا نه. این ویروسه که تو مغز ما هست و باعث شده ما بدبین بشیم به یه سری افراد، بدبین بشیم به یه سری کارا، بدبین بشیم به یه سری موقعیت‌ها، آیا این به ما کمک میکنه؟ خب کمک نمیکنه دیگه. بنابراین بیایم تغییرش بدیم. یکی از بهترین کارا اینه که ما بیایم واقعیت رو ببینیم، بیایم واقعیت رو خودمون تحقیق کنیم ببینیم. الان در مورد امریکا، اخبار ایران، مثلا این رفیقمون که گفتش که مثلا میگن که امریکا مثلا همه نجات پرستن و هم دیگر میکشن، هم دیروز تو راه داشتیم من زنگ زد گفتم اینو از کجا گفت؟ همین که تو اخبار میگن دیگه. گفتم جالبه، اخبار ایران بیشتر در مورد امریکاست در مورد خود ایران. چرا؟ چون میخواد این ذهنیت بد رو ایجاد کنه که اونجا اصلا خیلی فاجعه است. خیلی هم جوک در اومده تو همین، بعضی موقع مثلا بچه‌ها برای من SMS میفرستن، پیام میفرستن، مثلا جوک در اومده که آقا مثلا سعی کنیم که مثلا امریکا رو همه رو بده کنیم، بده نشون بدیم که فکر کنیم خودمون خیلی خوبیم، خودمون خیلی عالی هستیم، امریکایی‌ها، غربی‌ها، کشورهای غربی خیلی بدن. حالا توی فضای فعلی مثلا اخبار ایران، آقا اگه مثلا توی امریکا یک اتفاقی مثلا یک تیراندازی بشه، یه چند نفر کشته بشن، در صدر اخبار ایران قرار میگیره و روزها اینو به شکل‌های مختلف تکرار میکنم، ادامهشو مثلا مظنون فرار کرده، بعد مظنون رو گرفتن، حالا مثلا بعد اینقدر آدم تو بیمارستان بوده، مثلا فرداش دوباره میگن از اونایی که اینقدر آدم کشته شده و اینقدر تو بیمارستان بودن، تو بیمارستان دوباره اینقدر کشته شدن، دوباره پس فرداش میگن فلانی که تو بیمارستان بود هنوز زنده بود اونم کشته شده. راستی در جریان باش سر همون تیراندازی هفته پیش. خب یعنی این همه اتفاق میفته توی کشور، توی امریکا. اون چیزی که میخواد اخبار تو ذهن مخاطب بذاره اینه که نشون میده اونجا ناامنیه. من گفتم بهتون، من یه آدمیم که اکتیوم، این همه رفتم این ور اون ور، نصف بیشتر کشور امریکا رو با این پهناوری گشتم و گشتن نه اینکه با هواپیما برم بعد، نه گشتم منظورم با ماشین، با آروی رفتم گشتم کلا. اینا همش دوباره باز تفاوت ایجاد میکنه. اینکه شما یک کشوری رو با هواپیما مثلا بلند میشی، مثلا سوار هواپیما میشی، مثلا از تهران بلند میشی میره آمستردام هلند و اینجوری تصویر میکنی کشور هلند رو، با اینکه نه شما سوار ماشین میشی از مثلا چه میدونم از اروپا شروع میکنی، شهر به شهر میری میگردی، هر شهری وای میسی، یکی دو روز میری هتل خرید میکنی، غذا میخوری، رستوران میری شهر بعدی، میری شهر بعدی، میری شهر بعدی، با ماشین کل ده ها رو میبینی، روستاها رو میبینی، شهرک ها رو میبینی، خیابونای اتوبان ها رو میبینی، بزرگراه ها رو میبینی، شهرهای بزرگ رو میبینی، شهرهای کوچیک رو میبینی، میوه فروشی ها رو میبینی. این تصویری که تو ذهن ایجاد میشه خیلی کامل‌تر از کسی که سوار هواپیما میشه میره فرودگاه، بعد میره مثلا توی اون دانتان شهر میره آمستردام یه دوری میزنه و سوار هواپیما میشه برمیگرده ایران. کاملا تصویر متفاوتی. خب من که این تصویر رو دیدم تا به حال بر نخوردم به کسی که اسلحه برداره مثلا مشکلی ایجاد کنه برای مردم. من تا به حال بر نخوردم، من تا حالا به چشم خودم ندیدم. خب و خیلی مسائل دیگه ای، حالا همون سر همین بیماری همه‌گیری که تو جهان شد، چقدر اخبار ایران در مورد به من زنگ میزنن آقا شنیدیم امریکا ترکیده فلان شده بهمان شده. گفتم بابا چه جوری اخبار، ما خودمون تو امریکا همچین اخباری که شما در مورد امریکا دارید نداریم.
یعنی میگفتن که آقا کلا شما تلویزیون ایران، و بچه‌ها میگفتن تلویزیون ایران رو روشن میکنی داره جنازه رو جنازه تو امریکا نشون میده که همه در سر این بیماری دارن میمیرن، اصلا اونجا کشتارگاهیه واسه خودش. میگفت اینجوری داره تو ایران نشون میده، شما دارید چی کار میکنید با این جنازه ها؟ گفتم به خدا من ندیدم اینا رو که داره میگی. یعنی من هر چی دیدم، من بارها و بارها با آدما صحبت کردم، کسی مثلا مشکل تو فک و فامیلتون دوستاتون کسی بوده که از دنیا رفته باشه خاطر این بیماری فلان، گفتم ما نداشتیم. این گفته ما تو فامیلمون نداشتیم، تو هر چی ما دیدیم هیچی نبوده، هر چی ما دیدیم هیچ نبوده. حالا تو فیلم‌ها هم دیدید، خیلیاتون هم تو این فیلم‌های پرسید که چرا کسی ماسک نمیزنه، چرا فلان نمیکنه، که بهتونم گفتم خیلی اینجا جدی نگرفتن. حالا درست غلطش کاری ندارم، ولی خیلی فلوریدا اصلا جدی نگرفت. حالا یه سری ایالت‌ها مثل کالیفرنیا، نیویورک خیلی جدی گرفتن، ولی فلوریدا که سومین ایالت پرجمعیت امریکا هم هست خیلی جدی نگرفت و خیلی هم کاری نداشت. و حالا من آمار دقیق کیسا و فلان رو ندارم، خب، ولی تو امریکا برخلاف خیلی از کشورهای دیگه اگه کسی مثلا بیماری قلبی داشت و این پندمیک، این ویروس جدید کمک میکرد که به خاطر اون بیماری قلبی یا بیماری کلیوی یا ریویش از دنیا بره، دلیل مرگش رو میگفتن این ویروسه، نمیگفتن بیماری قلبی. به همین دلیل شاید کیسا خیلی بالا دیده شد تو امریکا، ولی تو بقیه کشورها نه، میگن نه دلیل مرگ بیماری قلبی، دلیل مرگ بیماری، حتی اگر اون ویروس کمک کرده باشه ولی میگن چون این از قبل بیماری قلبی داشته یا بیماری کلیوی داشته دلیل مرگش مثلا بیماری قلبی، نمیگن دلیل مرگش این ویروس است. فقط که آمارشون رو برن پایین به دلایل مختلفی. امریکا این کارو نکردن. امریکا میگم دولت قدرتی نداره برای اینکه این آمار رو کنترل کنه. اینم یک دلایلی که امریکا اینقدر شفافه همه چیش، این که دولت نمیتونه دستکاری کنه چیزی رو. سازمان‌های غیر دولتی هستن که دارن خیلی کارا رو انجام میدن و اونا اصلا کاری ندارن که سیاست دولت چیه، اونا کار خودشون رو انجام میدن. اینا هر کسی اگر مثلا چه میدونم لب مرگم بود، یعنی چه این بیماری رو میگرفت، چه بیماری میگرفت، فردا میمرد، اگر این بیماری و این ویروس رو گرفته بود میگفتن به خاطر این بیماری مرده، نمیگفتن بابا این داشت میمرد، این اصلا آردی تو کما بود مثلا 3 ماه، اصلا هیچ کارش نمیشد بکنی. میگفتن نه به خاطر این کیسا مثلا بالا بود. بعد تصویری که از امریکا مردمی که تو ایران، آخه من نمیدونم چجوری ایران در مورد امریکا اینقدر صحبت میکنه تو اخبارش، تصویری که میدن این که آقا اینجا جنازه رو جنازه است به خاطر این بیماری و اصلا ترکیده. اون چیزی که ما میدیدیم اصلا هیچ ربطی با اون چیزی که مثلا از خانواده زنگ میزنن از ایران میپرسن نداشت و اون شنیده های اونا. این نشون میده که یه پیش‌فرض‌هایی داره ساخته میشه به دلایلی که خودتون هم شاید بهتر بدونید. کلیتش اینه که ما بیایم پیش‌فرض‌هامون رو تغییر بدیم، پیش‌فرض‌هایی که به ما ضربه میزنه در مورد آدما، در مورد کشورها، پیش‌فرضایی که به ما ضربه میزنه، پیش‌فرضایی که به خاطر منافع دیگران، حالا سیاست هر چی که هست ایجاد شده و به ما کمک نمیکنه. من خودم اگه پیش‌فرضا داشتم عمرن هدایت میشدم به این کشور زیبا و اگرم به هر بدبختی میومدم امریکا حتما من اون وجهه تاریکو میدیدم. نمیخوام بگم امریکا فقط گل و بلبله ها، نه، ولی انصافا در عادلانه ترین نگاهی که آدم میتونه داشته باشه 95 به 5، شاید 5% پلیس نامناسب باشه، 5% نجات پرستی باشه، به نظر من کمتر، شاید 5% مثلا مشکلاتی باشه، ولی 95% زیبایی، 95% شاید یه قسمتی هم باشه کویر باشه، ولی 95% سرسبزی و زیباییه. ولی اون چیزی که ما داریم می‌بینیم فقط تمرکز روی اون 5%. به خاطر همین دوست دارم که توی کامنت‌های این فایل بنویسید، خب بنویسید که آقا سریال سفر به دور امریکا، سریال زندگی در بهشت چه تغییری در ذهنیت شما در مورد این کشور ایجاد کرد، برای اینکه بفهمیم که چی جوری باورهای ما میتونه تغییر کنه با اطلاعات درست، با باورهای درست، با نگاه درست. بنویسید که آقا من پیش‌فرضام در مورد امریکا چی بوده، مثلا مردمش اینجوریه، اونجا همه سیاه‌پوستا دارن کشته میشن، پلیس اینجوریه، هرج و مرج بیداد میکنه، نمیدونم گرونی اینجوریه، همه بدبختی دارن میکشن، همه فلانه، همه نجات پرستیه، همه فلان، هر چی که تو ذهنتون بوده دیگه، حالا از طبیعتش اونجا فقط کویره، اونجا فقط فلانه، اونجا. بنویسید که چه پیش‌فرضایی داشتید، بنویسید که این پیش‌فرضا از کجا اومده، حالا تلویزیون بوده، دوستان بوده، خانواده بوده، رفیق بوده، هر چی که پدر و مادر بوده، بنویسید از کجا اومده. حالا توضیحات کامله که کامنتتون رو چجوری بنویسید از دلم تو قسمت توضیحات این فایل می‌نویسه، ولی کلیتش این باشه که چه پیش‌فرضایی داشتید در مورد امریکا، به چه دلیلی پیش‌فرضا رو داشتید و دیدن سریال سفر به دور امریکا و زندگی در بهشت چه تغییری در پیش‌فرضای شما ایجاد کرده و الان چه نگاهی دارید به امریکا. یعنی من دارم در مورد این پیش‌فرض‌های ذهنی دارم یک کتاب می‌نویسم که چطور پیش‌فرض‌های ذهنی تجربیات ما رو داره شکل میده.
این نکته خیلی مهمه. ذهن ما چجوری برنامه‌ریزی شده خودمون خبر نداریم و تعجب میکنیم چرا این تجربیات نامناسب تو زندگیمون داریم. نمیدونیم که با این ویروس داره کار میکنه. این تو ذهن ما این برنامه‌ریزی رو داره و نیومدیم تغییرش بدیم، نیومدیم درستش کنیم، نیومدیم با اطلاعات مناسب پاک کنیم این ویروسا رو و تعجب میکنیم چرا شرایط خوب. در مورد مسائل مالی همینجور، یعنی کل کاری که روانشناس ثروت 1، 2 و 3 داره انجام میده، داره این ویروس‌های ذهنی رو داره پاک میکنه، داره اون پیش‌فرض‌ها رو عوض میکنه، داره باورهاتون رو درست کنه در مورد ثروت. همون کاری که من انجام دادم شرط مالی من عوض شد. بنویسید، با عشق کامنتاتون رو میخونیم، منتظر کامنت‌های قشنگتون هستم. با جزئیات بنویسید، به خودتون کمک میکنه، به هزاران و میلیون ها نفر که دارن این فایل رو میبینن و کامنت‌ها رو میخونن کمک میکنه، برای اینکه ذهنشون رو بشناسن، برای اینکه باورهاشون رو بشناسن، برای اینکه بدونن ذهنیتشون در مورد موضوعات مختلف چجوری شکل گرفته و چطور میتونن اون ذهنیت تغییر بدن. عاشقتونم. هر کجا هستید در پناه الله یکتا، شاد، سالم، خوشبخت، ثروتمند و سعادتمند در دنیا آخرت باشید. خدا نگهدارتون باشه.